ما اینمی لحظه به بندر اسلام قلعه آمدیم، 120 کیلومتر دورتر از مرکز هرات. آمار امروز معلوم هست که چقدر همینجا راجستر شده؟ امروز از 12 بجه باید تابال را معلوم نیست، خو امروز اٹکل شده که 4.5 اتوبوس میاد. تقریبا 40,000 نفر میرسه، 45,000. از صبح تا بالا؟ نه امروز میاد 40 امروز 45,000 مهاجر ما میاد. بله. ماشین خودم داشتم، ماشینی که مف فروختم. خونه هم که اونجوری درشو قفل کردیم اومدیم. خونه از خود داشتی؟ بله. از یکی 26 میلیون مون که اصلا گوشی جواب نداد، از یک سری دیگه مون گفتن میدیم، دیگه موقعی که ما فهمیدن که برگ خروجی گرفتیم که اصلا دیگه هیچ کس جوابگو نشد برای ما. گفتیم گوشی ما هیچ مشکلی نداریم، ما با گوشی شما چک کنیم. گوشی ما گیری بعد تو گفت این برگر به من داده، نگاه کنیم. برگر به من داده که تو برو اونجا پاسپورت بگی، بعد 2 ماه مثلا بیام من چی رقمی با اون ثابت کنه که گوشی من اونجا میمونه. آقا چند نفر بودین؟ ما تقریبا 21 نفر بودیم. 21 نفر بودین؟ 21 نفر، ما 12 نفر ما پیاده کرد. تقریبا 15 تا گوشی از ما گیری. متولد ایران به خود قرآن خونه ما بمونده، پول بله صاحبکار 58 میلیون تومان طلبکارم که مورز گفت نمیدم، دست تو آزاد گفت هر کاری میکنی بکن، دست ما به هیچ جا با والله بند نیم. به 7 نفر پیسه گرفتی؟ بله 10,000 مبلغ. به هر نفر چند گرفتی؟ به هر نفر روی 7 نفر ما 10,000 افغانی دادم. 10,000. بسیار والله بسیار خوش شدیم، ما آمدیم به وطن خدا آمدیم، اونجا ما بسیار نارایت بودیم، بسیار خوش شدیم. پس مریض به جور شدیم، ما آمدیم به خدا. گفتم خفه هستی که در وطن هستی یا خوش هستی؟ خیلی خوشم. خوش هستی؟ چون وطن خودم دیگه. بله. آفرین. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. من نمیفهمم که بگویم به این گزارش ما خوش آمدین یا خوش نامدین. به هر صورت اما ما آنچه که وظیفه ما است به خاطر تهیه گزارش آمدیم به ولایت هرات. اما رقمی که گزارش روز گذشته را همچنان تماشا کردین، موضوع اخراج اجباری مهاجرین افغان ما از کشور ایران. ما اینمی لحظه به بندر اسلام قلعه آمدیم، 120 کیلومتر دورتر از مرکز هرات و اینجا نقطه صفری است، جایی که فقط اون قسمت مربوط ایران میشه و اینی قسمت مربوط افغانستان.
و همون قسمی هم که شما در جریان هستین، ما روز گذشته هم گزارش تهیه کردیم، اما من دیروز هم گفتم که خداوند هیچ کس را مهاجر نسازه، به دلیل از اینکه بسیار زیاد سخت است، دشوار است. از یک طرف فوق العاده گرمی است و از طرف دیگه هم شما تصویرها را دیدین و وضعیت هم میبینین که چی رقم شمال است، چی رقم خاکباد است. اما ما ناگزیر هستیم که وضعیت بر شما به تصویر بکشیم. به هر حال من دیروز چند تا موضوع را گفتم. یکی از این موضوعات می است که درست است اگر ما کمک کردن نمیتونیم، ولی میخواهیم که حداقل آنچه که لازم است برای مهاجرین ما، حکومت ما سهولتایی را داشته باشد اینجا به داخل کمپ. بیاییم که در این گزارش با مهاجرین ما هم گپای داشته باشیم و در پهلویش در تمامی بخشای کمپ میریم، وضعیت بر شما به تصویر میکشیم، اینکه چقدر سکتور خصوصی کوشش کرده که کمک بکنه مهاجرین ما را، حکومت ما چه تدابیر لازم گرفته داخل کمپ. اونجا برو میگه نه داخل کمپ حال از او را برین اما تو میشه برین. یعنی که چه تدابیر گرفته حکومت ما و در پهلویش با مسئولین مهاجرین هم گپای داشته باشیم، ببینیم که اونا چه بگفتن دارن. یکی ای که بر ما گپایی را که ما شنیدم در شهر و بازار که مردم گفت روزانه تا 10,000 20,000 مهاجر هم میآید. به هر حال اما قسمی که میبینیم اون طرف هم اونو بحثای ایرانی است و مردم ما را میبینیم خرد بزرگ و فیصدی زیاد هم فامیلا تشکیل میده. و همه قسمه که گفتم فیصدی زیاد هم فامیلا تشکیل میده و نمیفهم چه قسم براتون بگویم که شاید یکی از خاطرهای تلخ ما و رشاد همه ترسنیم در تمامی گزارشاتی که ما داشتیم همین خاطره تلخ بوده. ما چند دقیقه اینجا شته بودم به داخل موتر، اما مجال گپ زدن نبود که ما این گزارش خودش شروع بکنیم. بحث ها را گفتم در اونو قسمت او بحث ها که از تهران در همی قسمت مهاجرین ما را پایین میکنه از موتر و میگن برین دیگه به وطنتون. به هر حال خدا کنه گپای ما درست بوده باشه، کمی و کاستیر شما به بزرگواریتان ببخشید. و وقتی که همین مهاجرین ما از همین بحث‌های ایرانی پایین میشن، کسی بار داره، کسی وسایل خانه خود گرفته، خلاصه با هر چیزی که هستن با مو خانواده‌هایشان میان از اون راهی که قبلا ما در شروع برای شما نشان دادم که به طرف بالا گفته میرفتن، با این راه خروجی کمپ است. کمپ که در امینجا مد نظر گرفتن و همگی باید به داخل کمپ برن و ای که امو چه امکانات به داخلی کمپ است. یک جای ما شما میریم ببینیم که چه امکانات اولیه را اینجا برای مهاجرین ما مد نظر گرفته.
خب اینجا بخش راجستریشن است یا بخش راجستر بودیم. در این بخش بر علاوه از این که امور مهاجرین در امی بندر اسلام قلعه از طرف حکومت ما راجستر میکنن، کسایی که میایه شناخته شده که مهاجر است یعنی ثبت شد از طرف حکومت ما و در پالویش نهادهای دیگه هم هستن در اینجا که مثلا کمک رسانی میکنن، مثل UNHCR، مثل CHA و همچنان IOM. بسیار بیروبارک هم از بگویم یا در اینجا رش هم از مهاجرین ما. اما من میخوایم با عبدالله قیومی آمر امور مهاجرین در بندر اسلام قلعه فقط کوتاه در حد چند ثانیه اگر من بتونم گپ زدم رایشان کمی سیستم راجسترشان چگونه است. سلام علیکم. فقط ما با قیومی صاحب یک 30 ثانیه صحبت کنم اجازه است؟ قیومی صاحب خسته نباشین. سلامت باشید، بخیر است یا تشکر. سلامت باشید. خیر است. از این که وقت شما را من نگیرم، فقط میشه کوتاه برای ما بگوین که در این بخش راجستریشن یا راجستر از طرف شما چی کار صورت میگیره برای مهاجرین ما، باز بعداً ما از پیشتان میریم. سلامونه احترامات تاسو تلویزیون کتون اوریدونکو ته وړاندې کوم. خدای دې وکړي روغ جوړ اوسئ. په لومړی قدم کې چې زموږ مهاجر د ایران نه راواوړي د استقبال کمیټه ورته ولاړه د دوی استقبالیه کوي. کله چې دوی استقبالیه وکړي نو دوی بیا راځي ثبت راجستر ته. ثبت راجستر ته چې راسي د هغو د ټوکن د فورمې په اساس باندې موږ دوی بیا ثبتوو سیستم کې. کله حساب کو بیا ځي بایومټریک ته، بایومټریک نه چې خلاص ورایګان سیم کارتون داخلي، سیم کارت چې خلاص مالی کمیټې ته ورځي خپل پیسې ترلاسه کوي. چې کله خپل پیسې ترلاسه کړل د خدماتو له کمیټې له خوا نه ورته ډوډۍ، غذا، اوبه، خوراکي توکي ورکولی کېږي. دا یې چې واخیستله ترانسپورت کمیټه ورته آماده ده، مهاجر ترانسپورت کوي لیږي خپل ولایت. بسیار تشکر. تمام گپا را قیومی صاحب گفتن اگر راجستر نشده که باز از امکانات کمپ محروم میمانه. څوک چې راجستر نشي بلې هغه د امکاناتو نه پاتې کېږي، هغه نشي کولی چې هغو ته خدمات. بسیار تشکر. آمار امروز معلوم هست که چقدر همینجا راجستر شده؟ امروز از 12 بجه باید تابال را معلوم نیست، خو امروز اٹکل شده که 4.5 اتوبوس میاد. 4.5 اتوبوس اگر تعداد نفرایش تخمینی بگویم میشه؟ تقریبا در 40,000 نفر میرسه، 45,000. از صبح تا بالا؟ نه امروز میاد 40 امروز 45,000 مهاجر ما میاد. بله. بسیار تشکر. وقت را نمیگیرم. موفق باشید. بسیار تشکر. هی باور بکنین که اگر دیروز یک کم من مثلا میتونستم گپ بزنم، امروز برام بسیار زیاد مشکل شده. به خاطر چی؟ شاید تصویرایش نداشته باشه. جالبی بود که یک دانه نان خشک بود، اونمو رو چند تقسیم کردن. اینمی دخترکای قندگل نازنین. شکر که امو هم هست، اما خدای یک روز را بیاره دیگه که دیگه ما همی افغان ما را نبینیم که احتیاج و محتاج و سرگردان و لعلان و خلاصت سراسر در اینجا هر بغلش که در ببینید بشینی سل کنی خلاصت درد است. دیگه چی بگم؟ کم بسیار زیاد کلان است. من سر بخشا گپ میزنم، اما قبل از اینکه بیادرها گپ بزنیم بیایید که همین السلام علیکم. بسیار زیاد خوش آمدید. خوب هستی؟ تام خوب هستی؟ زنده باشید. تشکر از شما. جانک جور است؟ بخیر است؟ بسیار آرزو داشتیم ببینیم تا ایران بودیم میدیم دیات یک جوان با استعداد وطن خوش اخلاق. قربانم. خیلی از خوش ما میاد خدایش جوان با استعداد بسیار خوش اخلاق. باشید. ما هم خوشم میاد. ما به خاطر شما اومدیم. قربان سرت. خودتون خوب هستی؟ زنده باشید. تشکر از شما. چند تصویرتون خوبتر بیاد. تشکر از شما از برنامه‌های خوب شما که همیشه از حال مردم با خبرن و درد دل مردم رو میپرسه. ما واقعا تشکری میکنم از شما. قربان سرت. زنده باشید. بخیر باشی.
شما خوش آمدید. سلامت باشید، زنده باشید. خوب هستید؟ بسیار زیاد تشکر. چند سال بعد از ایران آمدید؟ 10 سال. 10 سال. 10 سال ایران. دم 10 سال چی کردی خلاصش کو در یک دقیقه؟ کاری نکردیم، فقط روزمره رو گذاشتیم. ولی اونجا خونه از خودم داشتم، ماشین از خودم داشتم، ماشینی که مفت فروختم. خونه هم که اونجوری درشو قفل کردیم اومدیم. خانه از خود داشتی؟ بله. خریده بودی؟ خریده بودم. بله. ای که خریده بودی دیگه اسناد برات داده بود؟ اسناد به اسم من نمیشه، به اسم خود ایرانی بود ولی اعتماد داشتیم. اعتماد داشتی. امروز که مثلا تو را از کشور خود کشید؟ آره دیگه کشید. پیسه هم گرفت؟ پیسه که دیگه پیسی که به دردمون بخوره دیگه نداد بهمون که خب یک چیز داد؟ آره داد. خب یک چیز داد. من به تشویش شدم که نه ندادم. نه داد. خب چیز پیسی که داشتیم ما برای ما که هیچ نداده از پیسه خانه. خب شما خانه شخصی خریده بودید؟ خانه شخصی نبود، کرایه‌ای بودیم. 200 میلیون رن کرده بودیم. بعد تا لحظه دقیقه 90 قرار بود بیاد پولو بده و دیگه انجام نداد. ما هم مجبور شدیم فعلا زدیم به نام یکی از دوستای ایرانیه که حالا معلوم نیست به اونم بده بفرسته یا نفرسته. یعنی سر از وام اعتماد نمیشه. حالا 90% 10% نمیتونم اعتماد کنم. فعلا که هیچ پولی یعنی 1000 تومان هنوز برای ما پول نداده بابت. خب حالی از یک تعداد مثلا کار کردن ماششان مانده از یک ماه دو پولم خیلی مونده. پولم از ما خیلی مونده. از یکی 26 میلیون مون که اصلا گوشی جواب نداد. از یک سری دیگه مون گفتن میدیم دیگه موقعی که ما فهمیدن که برگ خروجی گرفتیم که اصلا دیگه هیچ کس جوابگو نشد برای ما. معاشت هم ندادن. اصلا معاش و حقوق چند وقت آخری که فهمید ما خروجی گرفتیم نداد برای ما. نه یعنی خانه داشتن تنها اون نیست، همه جا ظلم میکنن، همه جا. یعنی تنها کارگر نیست یا صاحب کار باشه که صاحب کار پولو نده یا صاحب خونه نده. نگاه ما از اونا گله نمی کنیم. ما از مسئولین خودمون توقع داریم که از اینا بازجویی کنن، بازخواست کنن. مهاجر حق داره آقا ما میخواد ردمرز کنه، هر کاری میکنه ما هم مشکل نداره، ولی که ظلم میکنه، پول اضافه میگیره، بی‌احترامی به ما میشه. همین دیشب ما تو همین شهرداری داداش 2000 نفر موندیم که هیچ ماشین نبود. ما از جیب شخصیمون پول شهرداری داده بودیم که ما رو بار زنه، ولی بار نزد. صد چند بود نمیدونم دوستا کیا بودن. 2000 نفر مون که ما پول شخصی خودمون دادیم به اتوبوسا ما رو دوباره آورد بدون از اون پولی که ما به شهرداری واریز کردیم. ایران همین سر ما از همین نقطه اینجا رو میگه. اینجا رو همین دیشب. آره یعنی از وطن خود ما رو میگین از نه از اون 2 کیلومتر نفر 1 میلیون 2 کیلومتر هم نمیشد 8 میلیون تومان ما دادن که فقط اون 2 کیلومتر ما رو دوباره اضافه پول دادن. خب یعنی امی که میگن ناخون اوگار گیر میکنه. آره همونه راست. یک چیز از دیگه ما میگم توقع از اونا نداریم. باز من میگم که مسئولین انشالله صدای مهاجرین بشنون. ما از مسئولین خودمون که بعد از اینا بازخواست کنه که به چی دلیل این کارا رو اینا به سر ما انجام میدن. مهاجر کافر که نیستیم، میتونه آقا ما رو احترامانه ردمرز کنن، نه که فوش بدن، ظلم کنن. اصلا کسی جوابگو نیست. حالا می ایرانی ها را خب مسئولین خود ما را گفتین ان شاء الله توجه کنن. ما به می خاطر آمدیم. ما به می خاطر آمدیم. اما یک گپ است که می وقتی که میگه که ما را مثلا پیسه ما را گرفتن، شکنجه کردن، گپ زدن، گپ زشت گفتن، ما را بسیار زیاد درد میکنه. واقعا توقع رو نداریم از ما شما هم به عنوان همسایه، هم به عنوان همزبان، هم به عنوان یک مسلمان. بعد گفتم ما بیشتر توقع از مسئولین خودمون داریم که باید برن اونجا بررسی کنن، بازجویی کنن. ما افغانا ایرانی ها را خود دوست داریم. یک در جای خوب و خراب است. اما یک تعداد ناخوبشه من میگم. بله. اما چرا این موقعیت ما شما میرقم استفاده میکنن؟ واقعا دارن استفاده میکنن. دلیلش شما استفاده است. واقعا دارن استفاده میکنن. حالا دیگه نگو مهاجر هستم، بگو افغان هستم. انشالله که از همه مهاجرین. من دیروز از چیز بوجنور 21 نفر بودیم، ما را از اتوبوس پیاده کرد. سپاه بود و ارتش بود. بعد زنگ زدن سعدک اومد. بعد چی بود گروه نیروی چی بود به اصطلاح اومد گفت هیچ مشکلی یا ندارم، نه برگاه اینا مشکل داره نه خود اینا مشکل داره، اینا راه کو بره. بعد گفت نه گوشی از اینا من باید چک کنم. ما رو برد به بوجنور، برد مثلا به اردوگاه، گوشی ما رو گرفت. گفتیم گوشی ما هیچ مشکلی نداره. گفت نه با گوشی شما چک کنیم. گوشی ما رو گرفت. بعد گفت این برگر من داده نگاه کنیم. برگر به من داده که تو برو اونجا پاسپورت بگی، بعد از 2 ماه مثلا بیا من چی رقمی با اون ثابت کنن که گوشی من اونجا میمونه. آقا
چند نفر بودین؟ ما تقریبا 21 نفر بودیم. 21 نفر بودین. 21 نفر ما 12 نفر ما رو پیاده کرد. تقریبا 15 تا گوشی از ما گیری. خب 15 دانه گوشی یا تلفن گرفت. تلفن گرفت. در اداره بدل اون این با ما داد. اداره مهاجرت و گذرنامه خراسان شمالی رسید تلفن همراه تاریخ 11/4/1404 تعداد یک دستگاه گوشی تلفن همراه مدل سامسونگ از جمشید جان. ایج دیگه فقط ایره بگی باز اخراجت کنه تلفن تام بگیره ایج دیگه حساب دیگه تمام شد دیگه. ما پاسپورت بگی بیا که تلفن تا بتیم. آره پاسپورت بگی بعد تلفن تو. این هم قصه نخوت سیاز دیگه. بله کاملا درست. خدا هدایتشان بکنه. دیگه چی بگم به خدا همه‌شون سوء استفاده میکنن. چی صاحبخونه چی نیروی مثلا دولتیشه چی همش. بسیار تشکر خوش آمدی به وطن. بسیار تشکر بخیر باشید. کار خدمت است. خوشحال شد. با عزت باشید. بسیار زیاد باشید. خوش آمدید. بسیار خوش آمدید. خوشحال شدم از دیدنتان. با عزت باشین. اینجا بخش توزیع سیم کارت است. بعد از اینکه از بخش بایومتریک اون دو قسمت است. بایومتریک میشن. بایومتریک یک بخش بسیار زیاد مهم است به خاطر بعض مسائلی که یگان تا ممنوع خروج که از کشور ما می باشه، یعنی از کشور دیگه که اگر میآید کدام موضوعی نباشه کدام گپ نباشه نمیخوایم در قسمت گپ بزنم چون اون یک بخش مهم است و مسئولینش هم گفتن که بسیار رنج زیاد است. خیر است فقط از طرف ما که گپ بگوییم که یک بخش بسیار زیاد مهم است. اینجا بخش توزیع سیم کارت است. در اینجا سیم کارت توزیع میکنن اما ما معلومات نداریم که برای مثلا یک خانواده تعدادشان 10 نفر است. به هر 10 نفر هم خانواده یک سیم کارت میدن یا یکی برای هر خانواده یک دانه سیم کارت میدن. باش محکمه. سلام علیکم. خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ جور هستی؟ بخیر هستی؟ صحت خوب است؟ چرا سلام شما خوب هستین؟ بخیر باشین. چرا میشه قطار نمیشن که منظم شود؟ قطار هر چی که باشن میگیم که صف وایسه امیر منظم میسیس کنیم بهتر است از اینکه مثلا شلوغی و اینا رو انجام بدیم. منظم بشین صدا میزنه سیم کارت بسات میده مطابق همین در بابت پول و همه چیز. متاسفانه که کسی حرف کسی رو گوش نمیکنه. اونا هم حق دارن صدا میکنن داد و بیداد میکنن حقشونه. چون ما خودمون سر خود گریبان خود هیچ نمیفهم کجا برم. همین کارمندایی که میگردن از بخش ماجرین نظارت کنه یا در بخش راجستر یک معلومات بگیرن و کارمندایشون اینجا میگردن هستن. ما دیدیم اینجا اومدم ایران موندم هر جایی میبینم جمع اینجا حساب هستن میپرسم میگن یه سیم کارت میته خواهد چی رقم بگیری میره. خب این حالا با یک چیز دیگه ما تازه از موتر این حالا براتون میگم پدرم هم سکته‌ای است اونجا در ویلچر مونده اونجا نه در اون میتونم برسم نه در اینجا میتونم برسم. معرفیش کردم. خیر باشه تازه رسیدی معلوماتی که ما دارم ما برات میگم. خود تازه رسیدی تا در دفتر نرفتی؟ راجستر شدی؟ نه. بخش راجستر او دو قسمت است که ما پیشتر اون قسمت دیدی اون ما که در سر زینه استاد هستم دیدی اول باید بری راجستر شی باز بعد از اینکه راجستر شدی برات فرم میته باز تو در بخشای دیگه فرم میبری باز میاری در بایومتریک اول از بایومتریک خلاص شدی شاید در حدود یک 20 دقیقه سکته‌ای است ویلچری است اینا این مشکل برای قیومی صاحب که آمر امور مهاجرین هستند در داخل اون دو قسمت مشکل نیست برای هر مهاجر حق داره که بره حقش است برات مشکلش بو که از تو زودتر کارت خلاص کنه به خاطر پدرجان باز بعد از اینکه فرم گرفتی میای در بخش بایومتریک از بخش بایومتریک میشه سیم کارت میگیری صحیح است اگر کدام گپی هست ما در خدمت هستم اون میشه عاجل کرده برو پدرجان تا مریض است صحیح است برو تشکر برو عاجل برو بسیار تشکر بخیر باشید. خب حالا یک چیز دیگه رو به ما بگین برای هر نفر یک سیم کارت میده یا برای یک فامیل هر فامیل یک دونه سیم کارت میده. خب برای هر فامیل یک دونه قرار که میگن تو 20 روز بیشتر استفاده نمیشه بعد 20 روز قطع میشه برای فعلا شب برای 5 روز شب که مشکل شما شب. بسیار تشکر
سلام حفیظ جان، خسته نباشی، مانده نباشی بدر، بخیر هستی. خسته نباشی. یک تشکری خاص از تلویزیون آریانا، از کارمندانش مثل شما که تا گوشه گوشه افغانستان از حال ملت با خبری میکنه. خداوند از شما راضی باشه. وظیفه ماست. قربان شما. تازه رسیدیم. تازه رسیدیم بله. چقدر وقت بعد؟ دیگه در حدود 2 سال بعد. 2 سال؟ بله. برو خوب شد که زیاد نبودی امروز. بیا هم 3 وقت همیشه بخو همیشه. انشاءالله. 3 وقت یک وقت. خداوند کل مردم ما را آرامی همیشه در وطن ما نصیب بسیار کنه. تشکر. سلامت باش. بخیر از شما باش. یک جوان بسیار تشکر. تشکر. سیم کارت افغان میسیم است؟ سیم کارت های مختلف در پهلوی شرکت مخابراتی افغان میسیم هم در اینجا از یک بخش خود را روان کرده. در اینجا در خدمت مهاجرین است و سیم کارت افغان میسیم هم اینجا توزیع میشه. بسیار تشکر. اگر کدام مشکل دارین ما به می خاطر آمدیم. مشکل زیاده. مشکل که زیاده برارم، این مردم همه به صف کارو مرسل منا زودتر رو همه بچه مریض دارن تعزیه هفته و یک گپا کسی نی گپ مرا این بیادر گفت اینجا گپ بگو این حالا می گپا بگو. مشکل خودم مردم خلق میکنن. اول همین نظم سایکو. آره بی نظمی میکنن، بی قانونی میکنن، مراعات نمیکنن، تو دست پای هم میافتن، اصلا هیچ مراعات نمیکنن. ورنه مردم دولت داره خوب قشنگ پذیرایی میکنه، برای همه داره خدمت رسانی میکنه، ولی مردم همکاری نمیکنن. واقعیتش اینه. بسیار تشکر. چکر آقا. بخیر باشی. قربون شما. نظر ما مثل این برادر باره عمومی یک رقم است که یک کمک نظم مراعات بکنیم. کسایی که مریض داره بر از اونها زودتر باید کارشان شود که ما ایره با قیومی صاحب همچنان شریک نیستیم. بسیار تشکر. با عزت باشید. با عزت. السلام علیکم. صحت شما خوب است؟ بخیر هستین؟ سلامت هستین؟ خسته نباشین. نامتان صاحب؟ غلام ربانی. غلام ربانی جان، چند سال بعد از ایران آمدید؟ 11 سال. 11 سال. بله. در کدام ولایت ایران؟ تهران. تهران. بله. امی خوبترین ولایتش برای مهاجرین ما کدام ولایت است؟ والله خوبترین که هیچ جا نداره. هر جا باشه فعلا به همه جا مهاجرین اذیت. ما گفتم خوبترین ولایت است، میگفتم یعنی بود حال خلاص. حال که نیست دیگه. حال نیست. حال نیست. خب 11 سال. بله بله. چند ساله بودین که رفته بودین؟ ما دیگه 30 خورده بودیم دیگه. 33 سال 34 سال بود. الان 45 سالم. اگه یک ذره سیاهی ریش موی زیاد بود؟ کلا سیاه بود الان سفید شد. حالا سفید شد. آره. در دیار غربت. بله. مهاجرت برای بسیاری ها شاید امو یک چند حرفه که یک جای شده به نام مهاجرت است. بله بله بله. ولی برای خودت که 11 سال در ایران تیر کردی. بله. در باقی عمرت کدام وقت دیگه میگی که مهاجر شدم؟ نه عمران دیگه یادشون نمیکنه. بس است. اینقدر خسته شدیم مثلا صابخونه پول نمیده، ساعت 2-3 شب میاد مهاجرین بیرون میکنه، نه پولشو میده نه وسیله‌شو میذاره بیرون کنه. ما متولد ایران، خود پولام از زندگی خود در ایران تولد شدی؟ متولد ایرانم برار، مدارک دارم، شواهد دارم، همه چیز. متولد ایرانم، به خود قرآن خونه ما بمونده، پول بله صاحبکار 58 میلیون تومان طلبکارم که مورز گفت نمیدم، دست تو آزاد گفت هر کاری میکنی بکن، دست ما به هیچ جا به والله بند نیم. اگه صدام میرسه بلیاز خدا بلیاز قرآن کل همشریامو به اون برتبایه فامیلا خود ما اونجا گاهی الان برگ خروجی داره نیامده، خود قایم کرده به خاطر چه؟ به خاطر که پولا خونه خور بستونه، پولای مردم مایه بستونه، نمیذارنش که ما خود می یکیش متولد ایران ما برادر ما بدبخت بیچاره الان زندگی نامه ما دستخالی آماده میبر. کسی که در ایران تولد میشه برای از باز کدام سهولت دیگه هست یا نیست؟ نه هیچ فرقی نداره. هیچ فرقی نداره. فقط ما تنها بیاقلی مهمی بوده که از اول آقا دنبال مدارک نگرفتم، دنبال چیز نگرفتم. چی باید میکردی از اول؟ گفته خودت کال میگی من علامت هستم، چی باید میکردی؟ از اول باید میرفتم دنبال همون امایشار پیگیری میکردم، امایش گرفتم، چند وقت تقریبا 10 سال امایش رو داشتم. امایش همون یک تکت امایش؟ یک تکه برگی امایش.
او را آقا گرفتم تا 10 سال خدمت مدارک بودم. بعد از 10 سال آقا با ما گفتن که بیایم چی خدایا 1 سالی تمدید نکرد. بعد 1 سال طرح سرشماری شروع شد. با ما گفتن که آقا بیاین تو امتحان شرکت کنیم، مدارک شما کاملا معتبر میشه، گواهینامه میگیریم همه چیز. ما گفتیم از این برگه که با ما کس گواهینامه نداد، بذار به این طرح شرکت کنیم. به طرح شرکت کردیم، او باطل شد، او با ما صادر شد. تقریبا چند سال همون دست ما بود، چند سال همون برگه سرشماری دست ما بود که او برگه سرشماری هم روزگار ما رو به اینجگار هست. چند رقم تکت هست اونجا؟ میگن 2-3 رقم است که مثلا یکی یک رقم داده، یکی امایش است. همین چند دانه است؟ امایش 3 امایش 18 پاسپورت خانوار، پاسپورت کدوی، سرشماری. عالمی کلش هم میکشن؟ کلش نه، فقط تنها چیزی که امایش 18 میمونه. همایش؟ او را چه کسای دارن؟ کسایی که 40 سال 35-40 سال رفته اون رو داره. یکی 15 سال 16 سال 12 سال رفته این سرشماریه که الان میگه بریم بیرون. این با برگه سرشماری میاد. آره الان دامادم صابکارا پولشو نمیده، وقتش هم پره شده اونجا مونده. دختر دایم صابخونه پولشو نمیده، الان بنده خدا وقتش هم پره شده اونجا مونده واسه پولش. حالا خود اونجا کلگی را میکشن. آره. این حال در وطن اینجا چی است؟ جای، زمین، خانه، حالا چی میکنی؟ والله ما هیچی ندارم. با والله پدرم او بر فوت کرد، مادرم او بر فوت کرد، خود ما هیچ کسی بر ندارم. با خود قرآن خاک رمی الان آمدم همینجا بوسه زدم، ندیدم هیچ جار به والله ندیدم. متولد او بر هیچ جارم به والله ندارم. به خود قرآن با 3 تا بچه کوچیک که اونجا نشسته یا یک دختره که 2 تا بچه خردکک دارم. هیچ کجای ازید وطن رو بلد نیم. متولد شده بودم اونجا پدر مادرم فوت کرد، اونا رو هم گذاشتم. و اینیش بسیار زیاد سخت است که یعنی این جای برای بوده باشم نداشته باشی؟ ندارم. و اخراج هم کردم، مادر پدرم اونجا فوت کرد. مادر پدر نگفته بود از کجا هستیم؟ در ولایت از هرات. از هرات. از هرات. همون منطقه خیشا قوما شاید کسی باشه کمکت کنه؟ خیش قوم تنها کس هایی که دارم از که با ما نزدیکه همه به این جگاه به ایران. اونا هم اونجا رفتن؟ اونا اون جگاه. همون دورانی که پدر شما رفته بود اینا هم رفته بودن. الان ما موندم تک تنها. بسیار تشکر. صدا ما برسونیم به این خاطر آمدیم. زنده باشید. تشکر. بخیر باشید. خب این قسمت پیش از اینکه یک چیز بگویم، یک چیز دیگر را باید حالا بگویم. او این است که وقت مهاجر باشی، فامیل کتیت باشه، وسایل هم یگان چیز باشه، بیکام باشه، ساعت ها راه کنی با بحث کشور میگانه و بیایی در صفحه ها استاد شدی تا که یگان چیزایی که نیاز صورت بگیری. بیاین کمک بیشتر بیاین. من با شما میگم، با شما شریک میسازم. اینی صفحه طولانی را که میبینین در اینجا هست، نمیفهم که اینجا چی میتونه. سلام علیکم. جور بخیر. صحت خوب است؟ خسته نباشی. نامت؟ نبی. محمد نبی. چی؟ محمد نبی. محمد نبی. نبی. بله. نبی جان گل. تازه رسیدی؟ تازه رسید. اینجا دینا روز رسیدیم. امروز تا اینجا است. خب هستی. بله. کدام بخشا را رفتی؟ حالیش منتظر چی است؟ ما رفتیم اول ثبت نام کردیم برای پول گرفتن اینا، رفتیم پول گرفتیم. خب ثبت نام کردی؟ چند نفر است تعداد فامیل؟ ما 7 نفر است. 7 نفر. بله. به 7 نفر پیسه گرفتی؟ بله 10000 مبلغ. به هر نفر چند گرفتی؟ به هر نفر روی 7 نفر ما 10000 افغانی دادیم. 10000. بله. خب برای یک نفر چند میده؟ سلام.
سلام خوبی بخیر صحت خوبه جان جوی جان بخیر بخیر است جان بخیر صحت تیر است بخیر است جان بخیر خودت هم تازه رسیدی تازه دیروز آمدیم دیروز آمدی نام تشینیم جیده بودم گفتم یار قد پیش ببینیم خود صحبت کنیم قربانک چند سال بود ایران 6 سال بودیم 6 سال بود بله گزارشکای ما رو میدیدی گزارش میدیدی که محمد مقدی که دیدم بسیار خوش شدم تلویزیون آریانا رو میدیدی بله ما بسیار خوش شدم گفتم میاد از پیش صحبت کنیم ببینیم تو قربانک بله قربان ما دیدم بسیار خوش شدیم خیر ببینی شو اینجا بودی بله شو اینجا خونو نخوردی هیچ چیز نخوردیم بسیار والا بسیار خوش شدیم آمدیم به وطن خدا آمدیم اونجا ما بسیار ناراحت بودیم بسیار خوش شدیم پس مریض بود جور شدیم آمدیم به خدا یک کالای در جان ما بیخی کافی بوده دارو بوده برای ما مگم تا بال خبر نداشتی خبر نداشتیم به خدا کاش که 6 سال پیش همین دارو میشد همین دارو میشد ما که خدا دیده بودم که نشان میدادم که نرو برم از پیش ببینم حالا که دیدم بسیار خوش شدیم کلاگیر دیگه آوردی که فامیل هم بود کلاگیر فامیل آوردم کلاگیر فامیل تا دخترای ما بچه‌ام گفت بخیزیم بریم دیگه کنیم پاسپورت جور گذاشتم کاش که آوردم کلشون خودم گرفت آوردم بس از دیگه وضعیت میکرد ما رو بسیار نارانی بسیار چیز والا گفتیم چی کنیم وطن خودی ما این حال در وطن خودت بیادر میشه وقت نا وقت میارد که دلت میشه با خدا که ما همین پیش اتاقشون خوش شدیم هیچ نگفت چیزی بخیر اونجا باور به خدا که میتونید چنین اردوگان میشوند قدلقه دیگه هم میزد که اصول برو دکستای نیم ما رو بشینه کاش که در هر گوشه دنیا از روی از اینه که از یک کشور دیگه است یا فرق میکنه یا از کشور بیگانه آمده کاش که تو بگوین که انسان است بله انسان هم آرزوست که یگام جای میگن نه بله خب خیر بر صورت حالا یک چیز دیگه بیشتر یک شوخی هم کردم که کم خندیده تو شب خنک نخوردی یا نگفتی در گرمی نه بسیار والا سایه بود بسیار خوش سری موتیشن چرا به خدا همین نگفتی در وطن که باشی همین گرمی و سردی هر چی که باشه ما در علاقه زمین هستیم یک جا سالن شمالی میگه در خنجان یه جای ما خوبی است که چی یک جای است که کاش کم 6 سال پیش نمیرفتی همین در 6 سال عمر ما رو در بخزت خراب کرد قربانک سرت شم پیسه گرفتی پیسه گرفتیم 4 نفر بودیم خرج رو گرفتیم خدا رو 4 نفر چند داد 8000 خب یعنی نفر 2000 بله بخیر باش بخیر باش خوش آمدی به خوش باشی تشکر چی شد مولا الله خوب است خب برای هر نفر از شما 5 نفر بود 7 نفر براتون 10000 داد خب یعنی به این معنا که روز گذشته که گفتم از 5 نفر که زیادتر می باشه تعداد خانواده باز یعنی از 10000 بالا نمیتونه اگر از 5 نفر پایین باشه همون 2000 حساب میشه. بله 2000. هم 5 نفر هم 10000 میتونم تا از 5 نفر که زیاد باشه باز دیگه همون 10000 است. زیاد نمیتونه. خب پیسه را گرفتی. حالا قطار منتظر چیز تا منتظر پتو این چیزا هستیم. پتو این چیزا نگو نامش بگی که ما بفهمم چی میته سم صحیح. پتو دیگه کمپل اینا میته دیگه بازم دیگه ظرف میده. ظرف هم میته. ظرف میده دیگه. از این ترپالا میده زیر پا بندازی. همه چیز میده. لباس هم میده. او ظرف چی میده؟ ظرفی که داخلش غذا اینا میخوری دیگه دیگ کلاکاسه این چیزا پتو کمپل اگه ظرف بسیار خوبش است خب با تو ببرش دیگه میده که ببریم دیگه نمیده که بگیری بندازیم ای بشکل دست این سایکو خیر اگه کم بود از وطن ما و شما از کم قبول کنیم بله نه کمش هم قبول داریم زیادش هم صحیح همه چی میگه کم شما کرم ما هم چیزی میگه بالاخره خیر شکر که در این وضعیت همه قام فراهم خیلی خوشحال شده خیر باشه بسیار تشکر به ایران بودیم برنامه رو درمان میکردیم نگاه میکردیم تو خیابون که بود مثلا جلو مغازه بود بالاخره سعی میکنه خدا کنه که وظیفه ما صحیح انجام داده باشیم که از ایران آمدیم مرا نگوین که والا گزارش های صحیح نبود ما برنامه‌تون صحیح میکنیم ما دقیقاً تلویزیون آریانا کل برنامه‌تون صحیح میکنم تشکر ما پیش تو میگم خوشحالم بشه برو اینمی تشکر سلامت باشید فکر کل دنیا رو به ما بخشیدید در جهان باشید با عزت باشید خیلی خدا سکایتون بلند کنید طرف بگیرید خوش باشین خنده کنین
اینجا جایی هست که نان میگیرن. سلام. سلام. خوب هستی؟ بله. نامک چیز؟ یاسمن. چی؟ یاسمن. یاسمن. نان گرفتی؟ بله. خب آلی رو با چند نفر گرفتی؟ 3 نفر. با 3 نفر؟ بله. خب چی از آل دبای نزی؟ گوشت با برنج. گوشت با برنج. آفرین چقدر شیرین زبان هستی. خب آلی با 3 نفر باز بس میکنه؟ بله دیگه چون 3 نفریم رو خب آلی یک چیز دیگه، از صبح تا بال چیز خورده بودی؟ بله. چی خورده بودی؟ آب خوردم دیگه، صبحانه خوردم. آفرین. همین. نام خدا نام خدا. گشنام شدی زود برو که دگام گشنه نشی سعیز؟ بله. آلی یک چیز دیگه در ایران مکتب میرفتی؟ بله. صنف چند؟ 4. 4. آلی یک چیز دیگه رو بگو. خفه هستی که در وطن آمدی یا خوش؟ بله؟ گفتم خفه هستی که در وطن هستی یا خوش هستی؟ خیلی خوشم. خوش هستی؟ چون وطن خودم دیگه. بله. آفرین آفرین. برای خورخونده یکایت کدام گپ نداری بگویی؟ میخوام بگم که هیچ وقت از شهر خودتون فرار نکنه. درسته بده ولی شهر خودته، مثل خونه خودته. برو بخیر. بالاخره که رسیدیم به پایان گزارش ویژه ما از مرز ایران و افغانستان، بندر اسلام قلعه. آنچه که من در شروع گزارش گفتم که من میخوایم تمامی امکانات را که در این کمپ بندر اسلام قلعه به خاطر مهاجرین ما که به گونه اجباری از ایران اخراج میشن میخوایم به تصویر بکشیم. خدا کنه برای شما گزارش قابل قبول بوده باشه. در این کمپ مهاجرین ما که میاین وقت راجستر میشن، باز بعد از اون میرن بخش بایومتریک، بعد از اون میرن یک دانه سیم کارت میگیرن که برای هر نفر یک سیم کارت نیست، برای یک خانواده یک سیم کارت است. بعد از اون باز میرن کمپل و پتو میگیرن، در پالیش لباس میگیرن و در پالی از اون چه امکانات دیگه که دیج است. پول نقد میتن برای هر نفر 2000 افغانی و تعداد فامیلی که از 5 نفر بیشتر باشه از 10,000 بالا نمیتش. در پالوی از اون آب آشامیدنی است، بخش صحی دارن، یک بخش کمیته کاریابی بود نه؟ خب یک کمیته کاریابی، بله کمیته کاریابی دارن، البته برای کسایی که میاین به خاطر از اینکه بعضی کسا حتی همون دار و ندار زندگیشونه که همون زمان در اینجا فروخته بودن، عزیز داده بودن، رفته بودن، چندین سال اونجا گذشتاندن، از کس موترش در اونجا ماند، از کس خانه که خریده بود پولش ماند، بالاخره هر چیزی که داشتن در شروع که می رفتن در وطن از دست دادن و چیزایی را که در اونجا داشتن اونجا از دست دادن. اونو کسایی که مثلا کار نداره، زندگیشون خوب نیست، وقتی که میاین در وطن باز از کمیته کاریابی کمک میخواین به خاطر از اینکه یگان کار و بار برشان در یگان جای زمینش مساعد شود. دیگه ای که اصل گپ در کجاست؟ حالا شما که میبینین این کمپ بسیار زیاد کلان است. شاید اینمی لحظه که شما میبینین کمپ در حدود 50,000 نفر باشه، شاید کمتر و زیادتر باشه. من از همکارا کمک بگیرم، همین لحظه شاید 40,000 باشه، 50,000 بین 40 تا 50,000.
معلومات را که من از قیومی صاحب گرفتم، اون معلومات ای بود که این در روز 40 تا 50 هزار نفر مهاجر افغان هم از ایران به گونه اجباری اخراج میشن. در هر کاتگوری که باشد، پاسپورت داشته باشد، نداشته باشد، برگه سرشماری داشته باشد. یک تیکت دیگه به نام آیه بود، نه؟ آیه یا همایش نه؟ همایش 18 یک چیز نام داره که جز اون ما را میمانه و بس دیگه کسی نمیمانه در اونجا. هر رقم کسی باشه دیگه فقط همی بگوی افغان هستی اخراج میکنه. به هر حال یعنی از کنترل و مدیریت کردن خارج شده دیگه. حالا امکانات هست شکر دمی کم، اما مدیریت کردنش سخت شده به خاطر از اینکه تعداد زیاد است. به هر حال کمی و کاستی را ببخشین، من هم خداحافظی میکنم. هر کمی و کاستی که ما در این گزارش داشتیم یا تحت تاثیر وضعیت رفتیم یا گپ زدن نتونستیم یا مجال گپ زدن نبوده جگرخون شدیم، کمی و کوتاهی را ببخشید. خداوند هیچ وقت دیگه هیچ افغان ما را نشنیم که به ایران مهاجر شه، به هیچ کشوره، اما به ایران خو اصلا ما نمیگیم ایران بد است. ما مردم ایران دوست داریم، یک تعدادش که با افغانای ما خوب روی نمیکنن اونا را دوست نداریم. خداحافظ. و یک چیز دیگه می فراموشم شد که 42 یا 43 درجه گرمی از در هرات و بخصوص در اسلام قلعه. خداحافظ.